سلام، به سالید ورک زون خوش اومدید. امروز با یه تمرین دیگه در محیط اسکچ خدمتتون هستیم. تمرین امروز از بدنه یک گیتاره که آباداندازهایی که این قسمت ایجاد شده واقعی نیستن و صرفا جهت تمرین ایجاد شدن. برای شروع این ترسیم ابتدا میایم این دایره که در این قسمت وجود داره رو ایجاد میکنیم. خب میایم یک اسکچی روی یکی از این صفحات اصلی ایجاد میکنیم. یک دایره رو ترسیم میکنیم به قطر 6 میلیمتر. همچنین فاصله مرکز این دایره تا مبدأ مختصاتمون داده شده، فاصله 4.4 میلیمتر رو ایجاد میکنیم. برای اینکه ترسیممون فولی دیفاین بشه میایم قید ورتیکال رو این قسمت بهش میدیم. خب همونطور که مشاهده میکنید ترسیم ما یک ترسیم متقارنه، پس ما صرفاً با رسم نصف این بدنه گیتار میتونیم نصف دیگرش رو با ابزار میرور انتیتیز ایجاد کنیم. پس یک سنتر لاینی رو این قسمت ایجاد میکنیم. میایم طراحیمون رو از قسمت بالای بدنه شروع میکنیم، یک لاینی رو به این شکل ایجاد میکنیم. ترجیحاً ترسیم رو قدم به قدم پیش برید، یعنی ابتدا این لاین رو ایجاد کنید، اندازش رو ایجاد کنید، فاصله‌ای که تا مبدأ مختصات داره و قیدها رو، و به ترتیب بیاید این ترسیمات رو ادامه بدید. چون اگر یه دفعه بیاید کلش رو در واقع رسم کنید و بعد بخواید ابعاد اندازه بدید، احتمال داره که ترسیمتون به هم بریزه و به مشکلاتی همراه بشید. خب پس میایم این فاصله لاینمون رو مشخص میکنیم. فاصلش در واقع تا نقطه قرینه شدهش رو 9.6 ایجاد کرده. پس میایم روی این نقطه کلیک میکنیم و روی سنتر لاین و فاصله آینه شدهش رو 9.6 میلیمتر ایجاد میکنیم. همچنین ارتفاع این لاین تا مبدأ مختصات ما داده شده، پس میایم این ارتفاع هم مشخص میکنیم به اندازه 12.4 میلیمتر. خب میبینید که ترسیم ما تا اینجا فولی دیفاینه. پس حالا میتونیم بریم ادامه ترسیم رو ایجاد کنیم. یک کمانی رو این قسمت ایجاد میکنیم، میایم قید مماسی رو این قسمت بهش میدیم و شعاعش رو 5.2 میلیمتر ایجاد میکنیم. خب بریم سراغ ادامه طراحی. یک کمان دیگه این قسمت ایجاد میکنیم به شعاع 4.7 میلیمتر. میایم قید مماسی رو دوباره ایجاد میکنیم. همچنین یک کمان دیگه ای رو در این قسمت ایجاد میکنیم به شعاع 13.9 میلیمتر و میایم قید مماس رو با کمان قبلی ایجاد میکنیم. در این قسمت همونطور که مشاهده میکنید یک کمان دیگه به اندازه به شعاع 8.5 میلیمتر ایجاد شده. میایم این کمان هم ایجادش میکنیم، یکم بالاتر میاریم، این قسمت قید مماسی رو بهش میدیم و اندازه 8.5 میلیمتر رو مشخص میکنیم. خب یک کمان دیگه این قسمت داریم به شعاع 19.7 میلیمتر. این کمان هم ایجاد میکنیم به این شکل. 19.7 میلیمتر. همچنین در واقع این مرکز این کمان که این نقطه باشه با مبدأ مختصات میایم قید کانسیدنت رو ایجاد میکنیم. خب این اندازه 8.8 میلیمتر در واقع فاصله این نقطه تا مبدأ مختصات ما، یعنی این فاصله هم ایجادش میکنیم 8.8 میلیمتر و همچنین میایم قید ورتیکال هم این قسمت بهش میدیم. میبینید که ترسیم ما فولی دیفاینه و فقط الان کافیه که بیایم از ابزار میرور استفاده کنیم و ترسیممون رو قرینش کنیم. خب ابزار میرور انتیتیز رو انتخاب میکنیم. این قسمت میایم اون ترسیماتی که قرار آینه بشن رو انتخاب میکنیم، میایم با درگ کردن ماوس این ترسیمات رو انتخاب میکنیم. البته این دایره
یعنی دایره رو دیلیتش میکنیم. البته اگه بله آرک 1 هستش دیلیتش میکنیم و در قسمت میرور بات میایم این سنتر لاین رو انتخاب میکنیم و اوکی رو میزنیم. در این قسمت همونطور که مشاهده میکنید اگه دقت کنید امتداد پیدا نکرده. این قسمت میتونیم از ابزار Extend Entities استفاده کنیم و بیایم روی این کمان ماسمون رو نگه داریم و کلیک کنیم. میبینید که خودش میاد امتداد میده. خب این بوده از تمرین امروز. امیدوارم که از این آموزش راضی بوده باشید. تا ویدیوی دیگه و آموزش دیگه، خدا نگهدار.